نسل جدید سینمای 8 بعدی که مغزت رو حسابی منفجر میکنه. سینمای کروی لاس وگاس یه شاهکار مهندسی و تکنولوژیه که تجربه دیدن فیلم و کنسرت رو میبره یه مرحله کاملا جدید و فراتر از چیزی که فکرش رو میکنی. این گنبد بزرگ با صفحه نمایش LED 16K به مساحت حدود 160,000 فوت مربع پوشیده شده از بیش از 64,000 پنل LED که تصاویر رو با وضوحی باور نکردنی روی سطح کروی خودش نشون میده. نمای بیرون گنبد هم یه نمایشگر LED غول پیکره که فضای اطراف رو مثل یه بوم زنده تبدیل میکنه به کلی نور و رنگ و تصویر. صدای سالن هم فوق‌العاده است. بیش از 160,000 بلندگو داره که صدا رو دقیقاً از همون جایی که باید بشنوی میفرستن، طوری که حس میکنی توی صحنه هستی. این سازه بزرگ تو آمریکا ساخته شده و هزینه‌اش حدود 3.2 میلیارد دلار بوده. یعنی یکی از گرونترین و خاص‌ترین جاهای تفریحی و هنری لاس وگاس به حساب میاد. امکانات این سینما خیلی فراتر از یه سالن ساده است. صندلی‌ها مجهز به فناوری 4D هستند که میتونی باد، بو و حتی لرزش رو حس کنی. برنامه‌های کنسرت و نمایش‌هاش هم از بهترین‌های دنیا هستند و تماشاگر رو کامل غرق توی دنیای چند حسی می‌کنن. نمای بیرونی گنبد هم که یکی از بزرگترین صفحه نمایش‌های LED تو دنیا محسوب میشه، تصاویر و نورپردازی‌های فوق‌العاده‌ای نشون میده که هر کسی رو مجذوب خودش می‌کنه، حتی وقتی بیرون سالن هستی. این سالن فقط یه جای سرگرمی نیست، بلکه یه مرکز نوآوری تو حوزه فناوری و هنر محسوب میشه و قرار میزبان رویدادهای بزرگ فناوری هم باشه. تازه قرار نسخه‌های کوچکترش هم توی جاهای دیگه دنیا ساخته بشه که همه بتونن این تجربه ناب رو داشته باشن، البته با هزینه کمتر.